سلام عزیزای دلم، خیلی خوش اومدید به پیج آسمان بین. میم سر وقت فال گروهی برای ماه به ماه عزیزان. آماده اید؟ شروع میکنیم. خب برای فروردین، بله فروردینی عزیزم، یه کاری میخوای انجام بدی، خودت خیلی توانایی بالایی داری، یک کاری میخوای انجام بدی، اما عزیزم اگه کاری که میخوای انجام بدی شراکتیه، داره بهت میگه اخطار میده، چون آدمایی که درو هستن دور برات زیادن، احتمال زیاد این که سرمایت از دست بره زیاده یا چیزی ازت دزدیده بشه. توی رابطه عاطفی یا کاری و مالی طرفت صادق به هیچ عنوان نیست عزیزم. بین دوراهی گیر کردی، یه کار اداری هست که باید حتما به سرانجام برسونی. توی زندگی تعادل برقرار کن. حاجت روایی دارم برات میبینم تا 4 وعده زمانی دیگه. توی مسائل احساسی دم دوراهی هست، اما فعلا برات صبر افتاده عزیزم. اردیبهشت ماهیای عزیزم دنبال یه جایی سرمایه گذاری کردی یا دنبال یه ارثی، میراثی، چیزی هستی، یه سود منتظر یه سودی هستی که متاسفانه در این مسیر برای تو یه جورایی ناکام موندن دارم میبینم. اگه دنبال یه سرمایه گذاری هستی، سرمایه گذاریت متاسفانه به بنبست خورده. یه خانومی که تقریبا چهره گندمگون، موهای خرمایی داره، در رابطه احساسی تو ایجاد اختلال کرده. در رابطه های احساسی سنگینی وجود داره. بعد کات شدن رابطه احساسی که احتمال زیاد بر اثر فاز رابطه مثلثی بوده، یه مهاجرت دارم برات میام، یعنی یه ترک احساسی بعدش رفتن و به خیر، و این مهاجرت برات به خیر و بسیار بسیار عالی میره. خب خرداد عزیزم، خرداد ماهیای عزیزم، یه پیشنهاد کاری از سمت یه خانم داری، میخوای کاری رو شروع کنی که به امید خدا بسیار برات خیره. یک اتفاق مثل یک معجزه داره برات توی زندگیت میفته که بسیار بسیار برات به روشنی افتاده عزیزم. در سال آینده یک اتفاقات بسیار خوبی برات رقم میخوره. خرداد ماهی عزیزم که همش به خیر و به نور داره تموم میشه برات، به امید خداوند. بسیار کار عالیه. در مورد مسائل کاری، مالی، احساسی روشنی دارم برات میبینم. حاجت روایی دارم برات میبینم. شغل جدید دارم برات میبینم. تیرماهیای عزیزمون در کاری که میخوان شروع کنن تلاش باید انجام بکنن، ولی خب به خیر هست براشون. کاروبار سکه دارم میبینم. تو امورات اداری کاریشون اگه دادگاهی مسئله ای دارن، منتظر نتیجه هستن، کاملا معجزه وار داره براشون رخ میده. حاجت روانی یه معجزه دارم براشون میبینم. توی زندگیشون تعادل برقرار کنن عزیزم. یک پیشنهاد احساسی عاطفی داری، در راه بود احساسی تو مشکلات زیاد هست، بالا پایین زیاد هست، که یک خانم در مقام مادر یا حالا کسی که سنش از 50 سال به بالاست مسبب این مشکلات شما میشه، ولی طرف احساسی بهت علاقه منده. مرداد ماهیای عزیزم خودت انسان بسیار خوبی هستی. خانمی بسیار دعاگوی شماست. چند وقته که بعضی از عزیزان دچار بیخوابی های شبانه شدن، به خصوص در امورات ازدواجیشون بسیار براشون این درگیری ها دارم میبینم. اما مردی که عزیزانی که قصد ازدواج دارن یا نیت ازدواج دارن، طالع ازدواجشون با مردی بسیار بسیار خوب هست، قدرتمند، از لحاظ چه مالی چه اجتماعی در جایگاه بسیار خوبی هست. عزیزان مواظب به یه خانم باشین که بیشتر از شما رو در زیر نظر داره تو امورات بخصوص خانوادگی شما. در بحث مسائل مالی بخصوص اگر مربوط به زمین یا ملک یا خاک هست، حدود 6 وعده 8 وعده است عزیزان. 8 وعده است، منتظر یک خبری هستیم مثل تیریه که تو تاریکی فرو انداختیم ولی به نتیجه میرسه عزیزان. شهریور ماهیای عزیزم توی زندگی تعادل برقرار کن، سبک سنگین کن، مواظب اطرافیانت باش، هر مال اموالت همینجور خیر و چیز نکن، بذل و بخشش نکن، یعنی اینکه خیلی اسراف نکن، خیلی ولخرجی نکن. عزیزانی که تو امورات کاری نیت کردن، آیا کارشون براشون خیر هست یا نه؟ بله عزیزم خیر هست. اتفاقایی تو زندگیتون میفته،
بخصوص اگه کاری رو میخواین انجام بدید لطفا تا وقتی که ثمر میشونه به کسی چیزی نگید. که اون دسته از عزیزانی که تو کارهایی مثل رقابتی، کنکوری، چیزی شرکت کردم موفقیت دارم براشون میبینم که بسیار بسیار به خیر هست. یه اتفاق مثل یک معجزه داره براتون میفته، شروع دوباره که این اتفاق مثل بمب داره صدا میده توی رابطه. یک عزیزانی که نیت احساسی کردن یک رابطه، یک عشق جدید بسیار بسیار عالی دارم براشون میبینم. این از شهریور ماهیای